سلام، من حسینم. امروز اومدم دهق. یه کوهی هست کمربندی دهق، کوه سنگ‌های تاریخی. فکر میکنم یک آتشکده‌ای هم در بالای این کوه هست. میخوام یه گزارشی تهیه کنم، با هم بریم ببینیم به چه شکله. این محوطه پارکه. الان به نزدیکی کوه رسیدیم. در کنار کوه اینجا یه پارکیه، سکوها هست برای نشستن خانواده ها. فکر کنم جای خوبیه برای گذروندن یه چند ساعتی. حالا با هم میریم بالای این تپه یا کوه ببینیم محوطه تاریخی چیه. یکم سریعتر برم. این مسیر یه مقدار شیب داره. خب دوستان، تا یه ارتفاعی اومدیم بالا. یک کم دیگه این بالا بریم میرسیم به نوک این آتشگاه. اونجا هم نوشته کوه آتشگاه. این هم شهر دهقه. الان اوایل دیماه سال 1400 هوا خیلی تمیزه. اینجا با اصفهان تقریبا 1 ساعت فاصله داره. این هم شهر دهق، یه امامزاده. ادامه مسیر رو بریم تا بالای کوه. خب دوستان، تقریبا به بالای کوه رسیدیم. کوه آتشگاه دهق. این چند تا پله هم که بریم میرسیم به بالای این کوه. اونجا هم نوشته کوه آتشگاه. این هم منظره شهر دهق از بالای کوه آتشگاه. یکم مسیرش شیبش تون بود. چند تا پله برم بالا. خب دیگه الان رسیدیم بالا. این به نظرم، حالا نمیدونم، نوشته کوه آتشگاه، نوشته تو نقشه گوگل مپ نوشته بود کوه سنگ‌های تاریخی. حالا اینجا من اثری از آجر یا بنا نمیبینم.
یه چند تا دیگه پله هم برم بالا دیگه. از بالای بالا واسه شما فیلم میگیرم. بله الان دیگه رسیدیم بالای کوه آتشگاه دهق یا کوه سنگ‌های تاریخی دهق. یه دشتین پشت کوه، اون شهرک صنعتیه، این شهر دهقه و اینم کوه سنگ‌های تاریخی دهق. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد کانال من رو سابسکرایب کنید و لایک کنید، کامنت بذارید. از حمایتتون خیلی خیلی ممنونم.